بچه برای الگوی یقه ببه ما باید چیکار کنیم؟ ببینیم در حالت کلی برای اینکه الگوی یقه ببه داشته باشین اول باید یقه‌تون رو وقتی الگوتون رو کشیدین یه مقدار باز کنید. الان یقه جلوی من باز شده، یقه پشت هم ببینید به اندازه هر چقدر که سرشونه جلو رو باز کردید همونقدر سرشونه پشت رو باز میکنید و به اندازه مثلا نیم سانت تا 1 سانت و بعد قسمت پشت گردن هم همینطور. الان قسمت جلو 3 سانت باز شده، سرشونه جلو هم 1 سانت باز شده، همونقدر هم من برای پشت باز میکنم. ببینید یه مقدار باید از کنار گردن باز کنید، یه مقدار از قسمت جلو و پشت کار. بعد از اینکه این کار رو کردید و باز کردید میایین دو تا الگوی پشت و جلو رو بچه ها میذارید کنار هم دیگه. از کدوم قسمت؟ از قسمت سرشونه. ببینید میارم میذارمش کنار هم. اما چطوری؟ اینطور که توی قسمت حلقه گردنتون درست مماس باشه با هم، ولی تو قسمت سرشونه الگوی پشت مثلا 3 سانت بیاد روی الگوی جلو یا الگوی جلو 3 سانت بیاد روی الگوی پشت. ببینیم به این شکل نگاه کنیم. مثلا اگر اینجا 3 سانت باشه یه خط کج فرضی میکشم، این مقدار باید کم بشه و از الگو، یعنی این الگو به این حالت در میاد. از اونجا به هم دیگه مماس میشن از خط بیخ گردن، ولی از اینجا 3 سانت میاد روی هم. 2 تا 3 سانت که بیاید روی هم دیگه میشه یقه ببه معمولی. اگر که بخواید که یقه ببهتون به سمت گردنتون هل داده بشه، یعنی یه مقدار بیشتر به گردنتون نزدیکتر بشه و به شکل پایه‌دار بایسته، این میزان بچه‌ها باید بین 6 تا 7 سانت باشه، یعنی بیشتر بیاد روی هم دیگه. وقتی بیشتر میاد روی هم دیگه ناخودآگاه اینجا همون صفره ها، این قسمت کار، یعنی فکر کنی الان 2 تا 3 سانت اومدن پایین، اون موقع به اندازه 6 تا 7 سانت میام پایین و خط فرضی کجی میکشم و حالا به این شکل میذارم الگوم رو. اینجوری قسمت بیرونی یقه ببهتون نسبت به سرشونتون کوچیک‌تر میشه، نسبت به این قسمت لباستون کوچیک‌تر میشه، در نتیجه ناخودآگاه هل داده میشه به سمت گردن و بیشتر به گردن میچسبه. اما من الان همون 2 تا 3 سانت رو در نظر میگیرم. بعد از اینکه 2 تا 3 سانت این رو گذاشتید روی همدیگه یه چسب بهش بزنم و باید حالا پوستی کنیم و یقه ببهمون رو طراحی بکنیم. ببینیم چسب میزنم، الان 2 تا 3 سانت گذاشتم روی همدیگه به این شکل. خب بعد میام یک کاغذ پوستی میذارم روی کار. خب و شروع میکنم یقم رو کشیدن و طراحی کردن. یادتون باشه که یقتون اولا که گودی داخل گردنمون که همون خودش رو میکشیم به این شکل، هم از قسمت جلو هم از قسمت پشت کار. در قسمت پشت کار بچه ها بین 6 تا 8 سانت میتونید به اندازه پهنه یقه ببهتون پایین برید. خب این 6 تا 8 سانت رو همینجوری نگه میدارم، یعنی تغییر نمیدم از نظر سایزی، همینجور 6 تا 8 سانت میام تا جلوی کارم. ببینید اگر این CF هم باشه به این حالت میام تا جلوی کارم. پس عرض یقه ببه من الان 6 تا 8 سانته. اما اگر یقه ببه رو دیده باشید، یقه ببه بچه ها جلوی کارش گرده. ببینید اگر این خط CF هم باشه، از انتهای یقه ببه‌ای که 6 تا 8 سانت طراحی کردم به اندازه 2 تا 3 سانت میایید داخل و این رو به سمت صفر گردنتون، صفر CFتون خطش رو میکشید. این قسمت کار بچه ها دور ریز میشه و این قسمت کار رو گرد میکنید. هر جا مایلید میتونید این رو گرد کنید. به این شکل یقه ببه ما بچه ها طراحی میشه و این قسمت پشت کارش از روی دلای بسته در میاد. قسمت جلومون که حالا چه دکمه خور باشه چه بسته باشه به همین شکل و بعد سجاف داره یقه ببه. سجافش به این حالته که از همین جایی که الان هستیم، ببینید دوباره من سجافش رو هم بخوام طراحی کنم، باز گودی گردنم رو رسم میکنم و اندازه 5 سانت میام پایین و به این حالت سجافش رو میکشم. بعد از اینکه یقه ببه رو وصل کردم، سجاف رو هم بچه ها روی یقه ببه وصل میکنم. این الان الگوی یقه ببه ما شد. ولی حالا ما میخوایم روی شومیزمون یقه ببه رو اجرا بکنیم. خب ما 2 تا الگو داریم. یه الگوی یوک داریم که یقه پشتمون هم روی الگوه
و یه یقه و یه الگوی جلو داریم. درسته؟ ببینیم بچه ها، من باید اول تو قسمت سرشونه، تو قسمت حلقه اینا رو 2 تا 3 سانت بیارم رو هم دیگه و تو قسمت یقه مماسش کنم. الان نگاه کنی، الان سرشونه یه جلو رو 2 تا 3 سانت بخوام بیارم جلو، درست مماس سرشونه یه پشتم میشه، یعنی قسمت یوکش از بین میره و اینجا هم قسمت وسط گردنم. به این حالت چسب میزنم. خب و کاغذ پوستی رو میذارم، دارم یقه بیبه رو برای شومیزم طراحی میکنم. دیگه اینجا بچه یقه رو باز نمیکنم چون اصلا الگوی شومیز ما یقه باز شده، یقه از دور گردنمون بیشتره. پس به این حالت ببینید گردی گردنم رو میکشم، هم پشت و هم جلو رو یک سره. اینجا هم که خط پشتمه، اینجا هم که خط CF هم. بچه دگمه خور رو در نظر نگرفتم، یادتون باشه که اگر میخواین یقه بیبه بکشید دگمه خور رو باید بذارید کنار، دگمه خور رو در نظر نگیرید. خب من به اندازه 7 سانت یقه بیبه هم رو در نظر میگیرم. ببینید این 7 سانت رو همینجور میچرخونم، میبینید تغییرش نمیدم در طول کارم. ببینید از خط جلوی کار، از خط CF گفتم بچه ها به اندازه 2 تا 3 سانت باید بیاید داخل. اینجا میشه تقریبا. این رو به این نقطه 0 میکنم. این قسمت دور ریز کار منه. ببینید این الان یقه بیبه من. خب و این قسمت کارم بچه ها ببینید گردش میکنم به این شکل. درست شد؟ این شد یقه بیبه من که طراحیشو کردم و بعد میرم از روی دلای بسته تو قسمت پشت 2 تا میبرم و من میخوام بچه ها داخل یقه بیبه هم یه نوار قرار بدم برای خوشگلی بیشترش و بعد بقیه کار رو ادامه میدیم. اول لایی بچسبونید به پارچتون، اگر پارچتون مثل من پارچه سر و حساسیه، و بعد یقتون رو بذارید روی پارچه و ببرید. این از یقم که میبرمش. یقه بیبه بچه از روی یقه های خیلی خوشگله، برای بچه ها خیلی استفاده میشه، لباس های دخترونه خیلی استفاده میشه چون یه یقه معصوم خاصیه، با مزه است، خوشم میاد من. و حالا ما این دفعه تو شومیزمون از یقه بیبه استفاده کردیم که تنوع بدیم به کارم. خب این شد یقه بیبه من. اینجاش هم یه ذره آرایش کنم. خیلی بریم که بذارمش رو پارچه. خب بچه برای نواری که دور یقه میخوایم بدین، نوارتون باید خیلی باریک باشه. چرا؟ چون یقه ما یقه بیبه است و دورش گرده. اگر بخواید یه چیز گرد یه چیزی رو وصل بکنید، اگر که خیلی نوارتون باریک نیست، خب مثل من ببینید نوار من انقدر باریکه، اگر نوارتون انقدر باریک نیست، یعنی توی گردی ها به راحتی نمیچرخه، حتما باید این قسمت کارتون که میخواد به این گردی وصل بشه خورد بدید نوارتون رو. اگه نوارتون یکم پهنه یا اینکه مثلا انعطاف زیادی نداره، حتما باید این تیکه و این تیکه کار رو نوارتون رو خورد بدین که راحت توی گردی کار بچرخه، یعنی اذیتتون نکنه. اول نوار رو مثل مغزی آوردم به یک سمت کار وصل کردم همینطور که میبینیم و بعد اون یکی یقم رو میارم میذارم روش و مثل مغزی از این سمتی که دوخت زدم میذارم و از لبه کار میدوزم تا نوارم بیاد بیرون. ببینیم نوار من خیلی باریکه و چیزی که ازش میاد بیرون اینجوریه، یه سری توپ توپکایی که با این توپ توپیای پارچم همخونی داشته باشه، به این حالت میاد بیرون. این یک سمتش رو دوختم اتو زدم، حالا میخوام برم سمت دیگه کار رو بدوزم، یقم رو آماده کنم بذارم کنار تا بعد برم سراغ بقیه کار. میام یقه رو وسطش رو مشخص میکنم، سنجاق میزنم به این حالا، ببینیم وسط یقم رو مشخص میکنم.
این وسط یقه. وسط یقه لباسم رو هم مشخص میکنم. یقه ببه بچه ها قرار نیست تا بیخ دگمه خورمون بیاد. معمولا یه ذره عقب‌تر یقه ببه دوخته میشه به خاطر اینکه خوشگل‌تر وایسه. ببینید اینم وسط یقه لباسم. خب وسط یقه ببم رو میذارم روی ببه، یقه ببه رو میذارم روی وسط لباسم به این حالت. خب دوخت میزنم میرم تا انتهای کار به این شکل، از این ورم دوخت میزنم میام تا انتهای کار، تقریبا تا 1 سانت مونده به نیم سانت مونده به دگمه خورم، چون دگمه خورم که بیاد به این حالت وصل میشه دیگه. یقه ببم ادامه پیدا میکنه. خب اول این رو میدوزم، سجافش رو هم آماده کردم. ببینید سجاف رو هم بهتون گفتم آماده کردم، دوباره سجاف رو روش میدوزم. قبل از اینکه دگمه خور رو وصل کنید باید این کار رو انجام بدید که بعد این سجاف هم برگرده بیاد بره کنار خط CF هم. حالا دیگه روی همشون دگمه خور با هم دیگه وصل میشه. خب بچه‌ها 2 قسمت کار بیشتر نمونده. یکی قسمت دگمه خوره. چرا؟ چون ما باید دگمه خور رو از روی کار وصل می‌کردیم، به خاطر اینکه باید میومدیم این قسمت حلزونی رو میذاشتیم داخل دگمه خورمون. ببین الان حلزونی رو آوردم کنار CF هم گذاشتم و بعد باید فقط دگمه خورم رو وصل بکنم. دگمه خورتون رو از اندازه CF تون یه 4-5 سانت بلندتر میگیریم، چون لبه کارش خودش باید برگرده و قلفتی بشه. خب یه سمتش رو ببینید 1 سانت، سمتی که قراره بیاد رو تا زدم، یه سمت دیگر رو نه میارم میذارم کنار کارم. ببینید میارم میذارم اینجا و از این بالا دوخت میزنم با فاصله 1 سانت به قسمت دگمه خورم و بعد میبرم این قسمت لبه کار رو. ببینید به این حالت برمیگردونم، قسمت بالای کارم دوخت میزنم قلفتی بشه، برمیگردونم. وقتی که برگردوندم دیگه این قسمت کار رو میارم روی کار دوخت میزنم. پس اولین کاری که میکنید اینه که میبرید دگمه خور رو میذارید زیر CF تون و هم حلزونی هم CF رو به دگمه خورتون وصل میکنید. خب بچه ببینید من الان بردم به CF هم دوختم، بعد لبه بالای کار رو میبینید برگردوندم آوردم روی خودش و اضافهش رو هم میچینم که قسمت بالای کارم خیلی زخیم نشه. خب بعد این قسمت رو میارم بیرون به این حالت. اون 1 سانتی که اتو زده بودیم اینجا کمکمون میکنه که خیلی راحت ببینید از این بالا به این شکل بخوابونمش روی دوخت قبلیم به این حالت اینجوری و دوخت روش رو بزنم. میبینی قشنگ دوخت روش رو میزنین، این قسمت میشه جا دگمه کار شما. این از دگمه خورمون. خب بچه‌ها فقط یه نکته اینجا بگم در مورد دوخت این دگمه خور. ببینید من چون یه بار این دگمه خور 2 طرفش اندازه همه دیگه درسته، ولی 1 طرفش الان بچه‌ها دوخته شده. هر چیزی که یه بار دوخته میشه ناخودآگاه یه مقدار قدش جمع میشه، کوتاه میشه دیگه. اگه من اینا همینجوری اینو تا بزنم به این حالت خب و بعد اینو بیارم روش بذارم و دوخت بزنم، این قسمت رویه کار من نسبت به این اضافه میاد و بعد شما میبینید این تیکه‌های آخر کار این رویه اضافه اومده لیویر افتاده. پس بعد چیکار کنید؟ حتما باید این زیریه رو، این تیکه زیریه رو، لایه زیریه رو، این دوخت زیر رو اول حسابی بکشید با دستتون، بعد رویه رو بیارید روش بذارید و دوخت رو برید. این نکته خیلی مهمیه، چون خیلی وقتا این کار رو نکنی پایین کارتون آخر سر میبینید اینجوری اضافه های کج کج میفته. پس اول این تیکه رو با دستم میگیرم میکشم، قسمت زیری کارم رو میکشم، بعد قسمت روی رو دیگه نمیکشم، فقط میذارم روش و دوخت میزنم. پس یادتون باشه در مورد هر چیزی هستین صدق میکنه. اگر یه قسمتی 1 سمتش دوخته شده و سمت دیگر رو حالا میخواین بیارین روش بذارین، میخواد مچ باشه، میخواد دگمه خور، این سمت رو باید بگیرید بکشید، بعد این سمت رو بذارید روش، دیگه هم نمیخواد بکشیدش، دوتاشو با هم دیگه میدوزه. اون موقع است که تا آخر کارتون خیلی صاف و یک اندازه کارتون پیش میره. هم از دگمه خوره.